بیا آقا جون. محمد جان کلاس اول آقا جون. ماشاءالله ماشاءالله. احوالت چطوره سردار؟ ماشاءالله. خود بذار ببینم. آزاد. تش بیارید. اذیتش نکن آقا، اذیتش نکن. بذارید باشه همینجا. ماشاءالله پسر گل، افسر آینده ما ببینید. ماشاءالله. بدید. انگشتر میخوام. برای ایشون بود. منم میخوام. بدر بایدی. انگشتر ایشون رپتون بشون بده. انگشتر دست مامانته. دادم انگشتر ده مامان. از این کوچیکا میخوام. از این کوچیکا؟ آقا از این کوچیکام یه دونه بهشون بدید. دبه در آوردن. اگه میشه دعا بکنم. بزن تو دست. بیا عزیزم. دعا کنم. بفرمایید. یه انگشتر بهتون. همینه میخوای؟ حتما. اینه به پدرت میخواستم بدم. خیلی خوب شما. عبا؟ این عبا رو من عبا چجوری برم بس؟ حالا یه عبا بهت میدم عیب نداره. یه عبا یادتون باشه یه عبا من بهشون بدم. آقای محمد امیر ملازهی فرزند شهید. بیا آقا جون. احوال شما چطوره؟ کلاس چندی؟ شیشم. شیشم؟ احوال شما؟ احوال شما خوبه؟ کلاس چندی آقا جون؟ دوم دبیرستان. دوم دبیرستان؟ ماشاءالله ماشاءالله. چه پیرهن قشنگی. این پیرهن بلوچیه. منم از این پیرهن‌ها میپوشیدم. حالا اون کاری میپوشم. ببخشید آقا، من از مردم روستاوال گرفتم چفیه شما رو براشون یادگار بدم. حرفی نداریم. همین چفیه رو میکنم. آقا این چفیه رو در بده با هادی آقا. بفرمایید. زنده باشید. هدیه میدید من دستتون درد نکنه. انگشتر پدرم هستش. به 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 به. چون ما تو حسبت انگشتر اصلیش بودیم که همیشه دستش بود. اینو خودش داده بود به من. من گفتم بیام خدمت شما تقدیمش کنم. به به. همه از ما انگشتر میگیرن، شما ما انگشتر میدید. خدا انشالله خیرتون بده. بیا یه انگشتر خوب بدیم بدم به. ها. منم میخوام. به شما هم میدم حتما. جون. انگشتر میخوام. کی بهت گفت اینو بگی؟ بابا جون کی بهت گفت؟ خیلی خوب. خودش میگه میخوام یه انگشتر به این انگشتر کوچولو از این بچه بود. بدید یکم به ایشون بدید. نظر شما آقا جون اجازه میشه بخونم براتون؟ بله. بیست دلم تنگه ولی بگذاریم. حالا که پیش شما این بهترین. خیلی دلم تنگ شده بود براتون. برای خنده و نوازشاتون. خیلی خوشحال شدم که پیشتونم. کاش که میشد تا همیشه بمونم. تو بیت بیشتر نیست. بخون. لعنت الله آل سورم داره. هر دور دلش بخواد. راحت محمد. هر جور دلت میخواد. بیا اینم بیا جلو این بود. بیا جلو این بلنگو بود. دست شما داد. ببینم این نقاشی خودته؟ باریکلا. دستتون رسید. جان؟ یه داده بودم. دستتون رسید. نامه نوشتم. شعر و نیایش.
حالا باید دنبال کنیم ببینید نامه رو به کی دادن. خدمت شما خانم. بذارین بیاد بچه ها، بذارین هر کدوم بخوام بیان بذارین بیاد. سلام علیکم. سلام علیکم. ماشاءالله بیاین. من حمیمدی عجونی شدم. پس باید بیاین هر کدوم یه بوس به من بدین. منم محمد جواد موزیدار خانم. ایشون خانم یا آقاست؟ خانم. چشم یه چفیه به این دختر خانم بده. سلام. یه چفیه به منم. احوال شما؟ اسمتون چیه؟ زهرا. ماشاءالله زهرا خانم گل. بفرمایید. زنده باشید. ماشاءالله. قهرمان بود. بله میدونم. بله بابای شما قهرمان. ها. کی داییتون؟ خیلی خوب. 2 انگشتر بدید که دن روزی برو. دایی لارم بدید. من چون دعا خوندم. بورو ناجان بهشون بدید. به این دعا و خودم دا و خودم دا. ماشاءالله. جانم جانم چیکار کنم؟ به کی بدم؟ این خانم همین یه فرزند رو از شهید دارید. اسمشون چیه؟ اسمتون چیه خانم؟ نمنه حنانه. خیلی خوب. موفق الاسان. بدید آقا. حنانه خانم هیچی من شعر okuyorum abi. Şiir okusun. Okusun evi yok diyor. Okulandırayım biraz. Gel buraya, gel bir yakına gel. Neveşti meşk oldu. Maşallah, maşallah, maşallah. Hanım, Kevser, بیا ببینم. بیا. احوال شما، احوال شما. نمیخواد بره. خودم میشینی. بازی هم میکنی؟ چی بازی میکنی؟ ماشین بازی. ماشین بازی؟ بارکالله. شهد ان محمد رسول الله. این شهید بلباسی من خوندم وصیت‌نامه‌شو نامه‌شو به این خانم میگه که اگر شما نبودی من به این راه نمیرفتم. شما بودی که کمک کردی من تونستم به این راه برم. نطق شهدا بعد از شهید شدن باز میشه و مردم حرف میزنن. بالذین لم یلحقوا بهم. با ماها دارن میگن. ما گوشمون سنگین نباشه بشنویم این صدا رو. و همین شهدای جوانی که این روزها برای دفاع از حرم رفتن شهید شدن، اینها حرفشون، اقدامشون، حرکتشون، خاطرشون، سخنانی که راجع به اینها گفته میشه، همه اینها بیدار کننده است، همه اینها هوشیار کننده است. اگر به ما بشنوانند این پیام ها رو، ما دیگه این گرایش به شرق و به غرب و به دشمن و به کفر و الحاد و اینها از بین ما رخت برخواهد بست.